پروژه بزرگ و حیاتی در تاریخ افغانستان. د وطن ټول خوشحالی دی، د وطن ټول سہولتونه دی. به این مردم یک سہولت ایجاد میشه که از این کانال به دول سوالی میتونن. ډیره وغټ پروژه ده، ډیر غټ کار ده، ځکه دا دشتی دی. کدا یو جړ کالی موږ شپږ میاشتې وغوندو، بیا به موږ داسې بیلو کرواز که موږ دوه ځله بدل کړي وي. لحاظ کیفیت بسیار یک پل با کیفیت خوب ساخته میشه و مقامات بسیار بالا را داره. مو گیت ستړیا به خید ځون ته نه احساسو، یعنی با یک احساس بسیار خوب، با یک علاقمندی و شوق بسیار زیاد. کندنکاری فاز اول این کانال که به طول 108 کیلومتر بود تکمیل گردیده است. پروژه ملی است، هم ما بسیار با اشتیاق بالا کار میکنند. کانال قوشتیپه، پروژه بزرگ و حیاتی در تاریخ افغانستان که به منظور استفاده از آب دریای آمو در حال ساخته شدن است. آبیاری زمین‌های شمال کشور و رسیدن به خودکفایی زراعتی هدف اصلی ساخت این کانال می باشد که در جریان ساخت آن زمینه کار برای شمار زیادی از همدانان ما مهیا گردیده و همچنان ماشینری که مربوط به شرکت‌های خصوصی می شود نیز در این کانال به کار انداخته شده است که در مجموع یک چرخه بزرگ اقتصادی در ساخت این کانال آبی کشور در حال گردش می باشد. کندنکاری فاز اول این کانال که به طول 108 کیلومتر بود تکمیل گردیده است و از اینجا کار عملی فاز دوم آن آغاز گردیده است. فاز دوم این کانال که شامل 177 کیلومتر کندنکاری می باشد از دولت آباد ولایت بلخ آغاز گردیده به ولسوالی اندخوی ولایت فاریاب می انجامد. همچنان در این مسیر پروژه ساخت چندین پل نیز روی کار گرفته شده است که قرا و قصبات مختلف را با هم وصل می نماید تا هموطنان ما به راحتی از ساحات کانال قوشتیپه عبور و مرور نمایند. عبدالرحمن عطاش رئیس عمومی اجرایی شرکت انکشاف ملی در سفرش به ولایت بلخ از ساحات مختلف کانال قوشتیپه که کار جریان دارد نظارت به عمل آورده به انجینیران، کارگران و شرکت‌های پیمانکار که در کانال قوشتیپه کار می‌کنند هدایت داد تا در پیشبرد کار کانال قوشتیپه دقت نموده و برای تکمیل شدن این پروژه بزرگ و حیاتی کشور تلاش بیشتر نمایند. آغاز فاز دوم این کانال بزرگ زراعتی کشور یک بار دیگر زمینه کار را برای شمار بزرگی از هموطنان ما مهیا ساخته است. طوری که به همه معلوم است این پروژه ملی است، همه بسیار با اشتیاق بالا کار میکنند. نه تنها شخص خود ما، پرسنل ما. فکر کنید که ما ساعت 6 صبح از دفتر میبریم تا ساعت 10 شب که یک تایم کاری بسیار طولانی است. یعنی باور بکنین به این مدت زمان که ما کار میکنیم، فکر میکنیم یک 5 دقیقه برای ما تیر شد بسها. یعنی با یک احساس بسیار خوب، با یک علاقمندی و شوق بسیار زیاد خود ما و پرسنل ما کار میکنند. یعنی بدون خستگی اما بسیار بالاقید زیاد کار میکنند. شکر من شروع بزلک کب زافه کاری خلاب از اکی ساعت کیارم ساعت بشت داد. شکر بزلک کب خوش بلا بز زافه کاری خلاب از اگر خوش بلا مثلا قوی دیده کوب ولایت لگه ایش لگم شکر من دای من خوشحالی ایشته من دای وزاد لانی ایش کورگم یوقدیم شکر بز لمان شده قوازد روز توریز موتر بیشیز موتر تولا بز نمیچین تولا بز خوش بلا بز ده نمیچین مار مفاد افغانستان ده ملت خوش ده. کندنکاری فاز دوم کانال قوشتیپه در حال حاضر در 15 نقطه جریان داشته و قرار است در روزهای آینده تعداد شرکت ها افزایش پیدا کرده و کار کانال قوشتیپه سرعت داده شود.
به خاطر انجام کارهای کندنکاری و پرکاری فاز دوم جمعا 67 شرکت توظیف است و مشخص شده که باید کار کنند، که از این جمله تا فعلا در 15 نقطه کار جریان داره و متبقی تیمای کاری و شرکت ها هم در تدارک و در صدد انتقال ماشینری خودان هستند که در آینده نزدیک، یعنی همون 67 شرکت به طور مجموعی انشاءالله کارشان شروع خواهد شد. شخصی ساسی مک داغ دای که مک بخی مسافر و دلتا که دایو جار کالی مک شپاگ میاشتی و گندو بیا بی مک دا سبیلو کرواز که مجد دوات زل بدل کری بی دا دی وطن دی ملت دی خزمت دی پور عبداس را پا دا زوانای که تر تلسکالای نه تر پنزوسکالانای پیره دا یو دا سی انرژی دا چه دا غا استپاده تر وشینو دا خواه دا مک هیچ تریا بخی زوان تا نه ایساس او چه دا کانال خیر ورسی که دا مک تا دی وطن طول خوشالای دی وطن طول سهلتون دی. شرکت انکشاف ملی در تلاش است که کندنکاری فاز دوم کانال قوشتیپه را تا یک سال دیگر تکمیل نماید. انشالله که کانال تاندخوی برسه، امیدوار استم بعد از او عوام امکانی لابتیم که تاندخوی برسه. انشالله تمو یک سال که گفتیم تلاش ما بایی است که عوام برسه. همچنان سربند کانال قوشتیپه که از جمله اساسی ترین بخش های این پروژه بزرگ و ملی کشور می باشد، کاری آن به شدت جریان داشته و صدها تن از هموطنان ما در این بخش نیز مصروف کار هستند تا مهمترین بخش کانال قوشتیپه را به زودترین فرصت به پایه اکمال برسانند. انجینیران تکنیکی این بخش کانال قوشتیپه می گویند که با توجه به قرار گرفتن سربند کانال قوشتیپه در ساحات ریگی و بالا بودن سطح آب در اینجا، باید دقت بیشتر به خرج داده با استفاده از بزرگترین ماشینری مخصوص اینچنین ساحات شبانه روزی کار نمایند تا در ساخت اساسی ترین بخش کانال بزرگ زراعتی قوشتیپه موفق شوند. فعلا در سربند پا در قصو که کار جریان لریم که عملا در دوانسکرین پا ساحاکه دی پایل پونډیشن او دی انټیک په ساحه کې خپل دروازې دی انټیک دروازې چې سربند دروازې همدل ته کار جریان لري او همدا ډول دی اپ سټریم په پایل پونډیشن کارونه چې ورسته دی هغه نه بیا پروټیکشنل ولونه جوړیږي دی هغه په ساحه کې عمل هم کار روان ده چې کارونه یې بیخي د نړیوالو سټنډرډونو مطابق روان دي تر اوسه پورې ان شاء الله د کار د اطمینان په باره کې د کار د کیفیت په باره کې موږ په پوره ډاډ سره ویلی شو تا دې محلې کرنے په پورا کیفیت او اطمینان سره روان دي. زمونږ تاسو د امداد لپاره دا یو غټ کار دی، ډېر یو غټ پروژه ده، ډېر غټ کار دی، ځکه دا دشت دي. په دې دشت کې اوس اتمن انسان خسته کیږي، یو انسان ستړی کیږي، اتمن ستړی کیږي په دې کارونو، په دې دوړو، په دې هغه کې تاسو لول ماته وګورئ په دې دوړو کې څنګه شوی یم. دغسې به مثال بل ډریور درکړم، خو که سړی چېرته داسې آینده ته فکر وکړي نو آینده انشاءالله لري. دا شاوخوا ساحې به بیا ټولې شنې وي، چمنونه به وي، خانم باوی، شای باوی، دیده وطن دپاره بون یو آبادی و یو سکالی بادی. با این حال کار ساخت یک پل بزرگ در 95 کیلومتری فاز اول نیز جریان دارد که ولسوالی دولت آباد را با ولسوالی شورتیپه بلخ وصل میکند. این پل دولت آباد است، ساخته میشه که دو ولسوالی را با هم وصل میکنه، که شورتیپه و دولت آباد، و طول از 110 متر است، عرضش هم 10 متر که از لحاظ کیفیت بسیار یک پل با کیفیت خوب ساخته میشه و مقامات بسیار بالا را داره، که در اینجا در ابتدا 90 فایل ما زدیم، بعد از او باز او کانکریت ریزی شد، باز پایل کپ است، هموتو پیار است، بعدا باز یک کارهای تحکیماتی است که انشالله ادامه داره، ولی فعلا ما کانکریت ریزی داریم در بخش پایلا و همچنان گادرا سیمتویش ادامه داره، دیگه کانکریت ریزی از او را شاید دفتی آینده شروع کنیم. دیگه از لحاظ کیفیت به تمام مردم افغانستان چیز اطمینان میدیم که بسیار با کیفیت خوبی پل ساخته میشه و به این مردم یک سهولت ایجاد میشه که از این کانال به دو ولسوالی میتونن و بر از رفت آمد استفاده کنن. انشاءالله پل جور شد و کل کارا به انشاءالله آسان میشه. بسیار بسیار زمین های پل طرف ما هم دگیست
یعنی مردم تیر میشه موتره و موتورسیکله و زیر اچمه تیر میشه مردم شوزم دهی پول تیر میشه ایتانی اصوالی است انشاءالله کل مردم مفت میگره دیگه دهی پول. با تکمیل شدن فاز اول کانال قوشتیپه و به جریان آمدن آبهای زیرزمینی در آن، زمینه زیست انواع پرندگان اینجا مساعد گردیده است که حالا ما شاهد آمدن سیلی از پرندگان زیبا به خصوص مرغابی ها در کانال قوشتیپه هستیم. شکار پرندگان در مربوطات کانال قوشتیپه منع بوده، از همین رو هر روز به تعداد آنان افزوده می شود و کانال قوشتیپه نیز به مرور زمان رنگ و رخ تازه‌ای به خود می گیرد. با توجه به ختم کار فاز اول کانال قوشتیپه و آغاز کار فاز دوم آن، دهقانان حالا بیشتر از هر زمانی به آمدن آب بالای زمین‌هایشان امیدوار شدند و به دلخوشی به آینده می‌نگرند. سولاردن ضرورت استفاده قلمسه قارقد سوی بزلگه یوق بالا جایدن سوی بز yetişmaydı سولارده سوی شور اونچا اصلا سایه برمایدی مقصد مصرف کوب این واتر کوی درادو بیتریز ضرورت با بزاتلا منا ان شاء الله کانال کلاتب تو امیدوزا که کانالدان سو کلسه و بلگه سولا تقسیم بولسه نتیجه گیری قلساک ان شاء الله امیدگه با بزلر بزلر شپله مدیر صاحب فقط شونچه وسیله طلب است که بازور شمارده کار پولی و شروع زور بزده پیش کلسه گوشم yetişadı yo yetişmaydı ان شاء الله سو دهقانه بولسه بزلگه کلسه امکانات با که برزات پسنداز بولسه دهقانلیکدان سولات بولسه پیش بودم اوچا استفاده میکردیم نی مازه او که مزه نداشته ان شاء الله ما دریا آب دریا بیا ان شاء الله کل کارما ان شاء الله خوب میشه زیاد نفعت میکنه مثلا زمین ان شاء الله حاصل زیاد میته مکش کارما ان شاء الله امید زیاد دارم ان شاء الله. افغانستان با داشتن دریاهای پر از آب، زمینهای زراعتی مساعد برای کشت و کار و داشتن نیروی بشری جوان باید در رده کشورهای صادرکننده باشد، اما متاسفانه تا حال از منابع طبیعی آن به درستی استفاده صورت نگرفته است. انتظار می رود با جاری شدن آب در کانال قوشتیپه و استفاده از منابع طبیعی مانند آب و زمین و نیروی کار جوان، کشور عزیز ما افغانستان در بخش های زراعتی و صنعتی خودکفا گردیده به ترقی و شکوفایی اقتصادی برسد. کانال ملی قوشتیپه که بزرگترین پروژه آبی در بخش زراعت و صنعت در افغانستان بوده، شرکت انکشاف ملی متعهد به پیشبرد و تکمیل هرچی زودتر این کانال می باشد.